حاکمیت قانون و حکومت قانون. این دو اصطلاح که بسیار به کار می‌رود از نظر برخی مردم شکل ایدئال اداره جامعه و صورت اعلای تحقق عدالت است. باید فرصت را غنیمت شمرد و در باب آنها توضیح کوتاهی داد. اینکه قانون به خودی واجد حاکمیت باشد اصلا معنای درستی ندارد و آن را فقط میتوان به برتری قانون تعبیر نمود. این برتری دو صورت میتواند بگیرد. اول اینکه همه باید به قانون گردن بگذارند و کسی حق ندارد محتوای آن را به میل و طبق منافع خود تغییر بدهد. این بیانی از برابری افراد بشر است و موجبی برای ریختنش در قالب یک عبارت مبهم نیست. صورت دوم این است که قانون را بالاتر از هر اراده‌ای از جمله اراده ملت که در حاکمیت متبلور شده است فرض نماییم. قانونی را میتوان برتر از اراده ملت شمرد که به این اراده قابل تغییر نباشد، حال چه آن را بیان نظام طبیعت بدانیم چه اراده الهی. ولی چنین قانونی معیار نهایی عدالت است، نه مرجع عدالت. مرجع آنی است که این قانون را به اجرا می‌گذارد و طبعاً به فراخور حال تفسیرش می‌کند. حاکمیت خاصیت مرجعی است که صاحب اراده است و قانون را، هیچ قانونی را نمی‌توان صاحب اراده فرض کرد. گاهی به این سخن برمیخوریم که قانون باید حکومت کند نه افراد. این سخن هم معنای درستی ندارد، به همون دلیل که بالاتر آمد. قانون اراده ندارد. اراده از آن قانونگذار و مفسر و مجری قانون است. تنها معنی معقولی که میتوان از این سخن بیرون کشید این است که احکام حکومت نباید دل بخواهی باشد و صرفاً متکی به اراده آزاد، بلکه باید با قانون مطابقت نماید. فقط باید متوجه بود که این نه در حکم واگذاردن حکومت به قانونگذاران یا قوه مقننه است و نه به قضات و قوه قضاییه. صورت اول تعادل قوا را که محض جلوگیری از استبداد وضع شده است مخدوش می‌سازد و به حکمرانان اجازه می‌دهد تا برای هر تصمیم خود قانون وضع نمایند و هر خواست خود را بنابر تعریف منطبق با قانون. صورت دوم که باز عیناً همان عدم تعادل را باعث می‌گردد در نهایت حکومت شبیه حکومت اسلامی خمینی ایجاد خواهد کرد. صورت اولیه تئوری ولایت فقیه خمینی همین حکومت قضات بود، البته قضات شهر. عیب و نقص‌های قوانین شهر باعث شد تا عیب بنیادی این تئوری که ادغام قوای حکومتی در قوه قضاییه است به چشم همگان نخورد. ولی به هر حال اسلامگرایان معایب نظرات خمینی را در عمل به سرعت دریافتند و ترتیب کار را عوض کردند و برای اراده آزاد قانونگذاران و مجریان که خودشان بودند جا باز کردند. اراده آزاد از قدرت سیاسی حذف شدنی نیست و حتی اگر این قدرت از برای قوای مختلف عمل نماید در تمامی اجزای آن به چشم می‌خورد. قانونگذاران اراده آزاد و نه افسار گسیخته خویش را در زمینه نگارش و تصویب قانون اعمال می‌نمایند و قضات در هنگام قانونگذاران اراده آزاد و نه افسار گسیخته خویش را در زمینه نگارش و تصویب قانون اعمال می‌نمایند و قضات در هنگام تفسیر قانون و اطلاقش به موارد خاصی که به آنها رجوع می‌گردد. قوه اجراییه نیز در همین موقعیت است، چون اجرای قانون در حکم تفسیران نیز هست و به علاوه هیچ قانونی همه چیز را از قبل پیش بینی نکرده و از آنجا که کار حکومت معطلی برنمی‌دارد، قوه اجرایی باید آزادی عملی متناسب با وظایفش داشته باشد. حکومت قانون میتواند به معنای برتری قانون اساسی نیز تعبیر شود که شاید معقول ترین تعبیر آن باشد، ولی این را نیز باید به یاد داشت که خود این قانون محصول حاکمیت است و بیان بیشترین حد آزادی اراده در قانون گذاری. تفسیر این قانون هم توسط هر مرجعی که انجام بگیرد این اراده را از میانه حذف نمی کند. حال بریم سر جدایی سازمان ها. بخش چهارم. سازماندهی دو اقتدار سیاسی و مذهبی از بسیاری جهات هم شبیه است، چون هر دو خاصیت ابزاری دارند. از یک سو در اختیار قدرتی است که به کارش میگیرد و از سوی دیگر در خدمت هدفی غایی. این شباهت ابزاری دو وجه بارز دارد: سلسله مراتب و تقسیم کار که گاه در عبارت دیوان سالاری خلاصه می شود. اینجا هم باز شباهت میتواند موجد توهم ممکن بودن یا سهولت یگانگی این دو گردد. البته معاینه درست چنان که باید شبهه را برطرف می‌سازد. کارایی و جدایی. نه اقتدار سیاسی و نه مذهبی نمیتواند در سطح وسیع به طور بی‌واسطه عمل کند و از سازماندهی صرف نظر نماید. سلسله مراتب و تخصص از هیچ سازمان وسیعی جدایی پذیر نیست و هنگامی که مجموعه انسانی مورد اداره وسعت گرفت، اقتداری که در رأس آن قرار دارد باید از عهده توسعه سازمانی بر بیاید، وگرنه از بین سازماندهی گسترش حوزه عملکرد و افزایش کارایی اقتداری است که به کارش میگیرد. دو سازمانی که موضوع بحث ماست با سه شاخص از هم جدا می شود. اول از همه اقتداری که در رأس آنها قرار دارد. تمایز حاکمیت و عصمت جدایی دو سازمان را لازم می‌آورد.
اینها قابلیت‌های کلی و جامع و در نهایت بر آرا و تصمیماتی که بر پایه دانش و تخصص و تایید دیگران گرفته شده صحه می‌گذارد. ولی اداره هیچ سازمانی به تصمیمات آزاد رأس آن ختم نمی‌گردد. کار منطق خودش را دارد و در اینجاست که تمایز اهداف غایی تکلیف را روشن می‌کند. رفتن به دنبال دو هدف که به اندازه مهار خشونت و دستیابی به رستگاری از هم دور باشد نمی‌تواند توسط سازمانی واحد صورت بگیرد. سازمان تابع هدف است و هدفها که جدا شد، سازمان‌ها هم باید از هم جدا شود، چون بالا رفتن کارهایی چنین ایجاب می‌کند. رفتن به دنبال دو هدف متفاوت به کمک سازمان واحد رسیدن به هر دوی آنها را مختل و حتی ناممکن می‌سازد. به قول فرانسوی‌ها نمی‌توان همزمان دنبال دو خرگوش دوید. کارایی سازمان سیاسی را باید به تواناییش در وحدت بخشی و موفقیتش در مهار خشونت و برقراری عدالت سنجید. چه در استبداد و چه در دموکراسی داوران واقعی این دو عامه مردم هستند. طبعا رضایت و عدم رضایت آنها همیشه مستقیما به تغییر نمی انجامد، ولی اقتدار سیاسی را تضعیف یا تقویت می کند. کارایی سازمان مذهبی را باید به قابلیتش در راهنمایی به سوی رستگاری سنجید و به تواناییش در وحدت بخشی به گروه مؤمنان، نه به نفس رستگاری افرادی که از آن تبعیت نمودند، چون امر اخیر در این دنیا قابل وارسی نیست و در اصل هم داوری جز خدا ندارد. اگر مؤمنان اطمینانی در این باب دارند، از جمله امور شخصی و اعتقادی است و بس. جدایی و ابزاری که برای رسیدن به این دو هدف غایی مورد استفاده قرار می‌گیرد از یک جنس نیست و لااقل میتوان گفت که نمی‌شود در این دو راه از یک ابزار استفاده کرد. این امر در مورد خشونت به طور اخص صدق می‌کند. هدف اصلی سیاست مهار خشونت است و قدرت سیاسی از بکار گرفتن خشونت ناگزیر است، چون خشونت فقط از خود تراش می‌خورد و به همین ترتیب است که میتوان حریفش شد. اجرای عدالت با تمام اهمیتش بدون مهار خشونت ممکن نیست. سازمان مذهبی وظیفه راهنمایی مؤمنان و یاری بدانها در راه رستگاری را بر دوش دارد و کل کارهایی که روحانیت بر عهده میگیرد در نهایت معطوف است به این هدف. از بابت وسیله، مذهب درست در نقطه مقابل سیاست قرار دارد، به این معنا که استفاده از خشونت مطلقاً برایش ممنوع است، چون مسئله اعتقاد را از بن مخدوش می‌سازد. هر قدر پذیرفتن اجبارهایی که قبول یک دین معین به همراه می‌آورد از دین جدایی ناپذیر است، اجبار در پذیرفتن خود دین از آن بیگانه است. پذیرش و انتخاب دین و در صورت تعلق رسمی به یک دین معین پیروی از هنجارهای آن موضوع آزادی است، آن آزادی که اقتدار سیاسی باید ضامنش باشد. آزادی داشتن یا نداشتن دین و تعقیب کردن یا نکردن راهنمایی‌های رهبران آن باید توسط قدرت سیاسی تضمین شود. اعتقاد فقط وقتی برخاست از اقناع درونی باشد قابل پذیرش است و بس. البته اسباب اقناع بسیار است و انواع عقلانی و عاطفی دارد، ولی به هر حال از خشونت جداست. زعمای مذهب می توانند پیروان را به رعایت هنجارهای دینی فرا بخوانند، ولی حق ندارند به این کار مجبورشان کنند. از مسئله قبول دین هم گذشته، کاربرد خشونت در چارچوب دین و به قصد مجازات خاطیان نیز همانطور که بالاتر در بخش مربوط به هنجارها اشاره شد مطلقاً نامشروع است و مترادف دخالت در کار مرجع سیاسی و قانونی برای کشمکش. مقصود من از آنچه که درباره بیگانگی خشونت با مذهب آمد به هیچ وجه انکار این مسئله نیست که در طول تاریخ خشونت بارها و بارها توسط مذاهب گوناگون به کار گرفته شده. مقصود من از آنچه که درباره بیگانگی خشونت با مذهب آمد به هیچ وجه انکار این مسئله نیست که در طول تاریخ خشونت بارها و بارها توسط مذاهب گوناگون به کار گرفته شده. خشونت مذهبی چند دهه اخیر ایران را هم که شاهدیم. مقصود تاکید بر این است که هر جا خشونت توسط دین به کار گرفته می شود معلول اختلاط دین با سیاست است، یعنی یا دین به خدمت سیاست در آمده یا آن را به خدمت گرفته. شاید بتوان به کار گرفتن خشونت را بهترین شاخص تداخل مذهب با سیاست شمرد و دوری جستن از خشونت را یکی از بهترین شاخصهای پالودگی مذهب به حساب آورد.